ما در کدام خواب و خیالیم؟ به همین نماز بیروح روزه بیجان خود مغروریم که ما مسلمانیم. چی کار کردیم؟ نشانه ایمان و اسلام ما تنها نماز و روزه نیست، مگر این همه ظلم و جنایت و فساد و بدبختی و بیبندوباری و این همه توهین و تحقیر و گستاخی و بیادبی در برابر قرآن و سنت و دستور و فرمان خدا که می شود. تو چی کار کردیم؟ ما مسلمان چه کار کردیم؟ دفاع از دین اسلام و قرآن بکنیم، دفاع از مسلمان مظلوم و بیچاره بکنیم. دل ما خوش است که مسلمانیم، دل ما خوش است. نماز میخوانیم زنا میکنیم، نماز میخوانیم قمارم میزنیم، نماز میخوانیم شرابم میخوریم، نماز میخوانیم سودم میخوریم، نماز میخوانیم رشوه ستانی هم میکنیم، نماز میخوانیم دروغ هم میگیم، نماز میخوانیم غیبت هم میکنیم، نماز میخوانیم توهین و تحقیر هم داریم، نماز میخوانیم پدر و مادر آزار میدیم، نماز میخوانیم همسایه آزار میدیم، نماز میخوانیم مسلمان آزار میدیم، نماز میخوانیم چلو نیرنگ و فریب داریم. باز هم دل ما خوش از مسلمانیم. شرم به این مسلمانی که ما داریم. مگر نماز امیر از ما تو میخواهد؟ روزه رمضان امیر از ما تو میخواهد؟ ایمانی که ما اقرار میکنیم امیر از ما تو میخواهد؟ کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله همین بی حیایی و بی بندوباری از ما تو میخواهد که ما دل ما خوش است، افتخار هم میکنیم. خود از همه کرده بیشتر با تقوا و پرهیزگار و پاک جلوه میتیم. شرم به این مسلمانی که ما داریم، افسوس به این مسلمانی که ما داریم. بیاییم کمی بیدار شویم، کمی به خود بیاییم. فردا رفتیم زیر خاک چی جواب داریم؟ فردا به حضور خدا ایستادیم چی جواب داریم؟ فردا در دادگاه عدل الهی قرار گرفتیم چی جواب داریم؟ فردا به حضور محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم چی جواب داریم؟ فردا به حضور صحابه چی جواب داریم؟ فردا چی دست آورده بزرگ؟ حالا چی عمل کرده مثبت و بزرگ با خود داریم که در میدان عدل الهی، در میدان محشر با سر بلند، با رنگ و روی سرخ به حضور الله بایستیم که یا الله، من مردانگی کردم، من شهکاری کردم، من بیداری داشتم، من غیرت داشتم، من مردانگی و شجاعت داشتم، من از مسلمان مظلوم دفاع کردم، از دین تو دفاع کردم، از قرآن تو دفاع کردم، از آیین تو دفاع کردم، از علما و دعوتگرای واقعی دفاع کردم. داریم همینطور یک عمل خالص و ناف، یک عمل بزرگ در زندگی ما. یک کمی به خود بیاییم، یک کمی بیدار شویم از این خواب فریب و غرور. اینقدر ما این نمازهای بیروحمان مغرور نباشیم.